آبجیت همون مامان دومته؟ بهش مامان دوم نگو، خوشم نمیاد. در ضمن مادر اول و دوم هم نداره، یا مادر هست یا نیست. خب چرا بهش مامان نمیگی؟ به خاطر سنش نمیگم، فقط چند سال از من بزرگتره. آره، منم مامانتو میگفتم. اون راضی هست؟ بهت حرفی که نزده؟ چرا باید حرفی بزنه؟ چرا این سوال پرسیدی؟ خیلی اونو قبول داری. ظاهرا نظرش هم خیلی برات مهمه. فقط یه چیزی نگرانم کرد که اگه مخالفت بکنه به حرف اون گوش میدی یا به حرف دلت؟ دلم؟ به حرف دلم. ولی اون مخالفت نمیکنه، چون که اون هیچ وقت به من نه نگفته.